در اون صورت این دسته از افراد گینر براشون گزینه خوبی نیستش. خب توی این ویدیو امروز من میخوام راجع به مکمل ها صحبت کنم، مکمل های بدنسازی. البته این مکمل ها توی ورزش های دیگه هم استفاده میشه، فقط مخصوص بدنسازا نیستش. هممون توی زندگی یک روزی رو تجربه کردیم که وارد یه مغازه‌ای شدیم، مغازه‌ای که مکمل میفروشه و کاملا گیج شدیم وقتی که وارد مغازه شدیم و هیچ ایده ای نداشتیم که این مکمل هایی که توی اون فروشگاه وجود داره هر کدوم کاراییشون چیه، به چه دردی میخورن، کجا ازشون استفاده باید کرد، تفاوتاشون چیه. هیچ ایده ای نداشتیم و واسه همین من سعی کردم که روی این موضوع کار کنم، راجبش صحبت کنم، مکمل های مختلف. البته توی این ویدیو نمیشه راجب همشون صحبت کرد، سعی میکنم که توی ویدیوهای بعدی راجب بقیه مکمل ها صحبت کنم، ولی توی این ویدیو من میخوام راجب مکمل های پروتئینی صحبت بکنم، انواع مختلف پروتئین، تفاوتاشون و کاراییشون. مکمل های پروتئینی من به 3 دسته تقسیمشون میکنم: گینرها، پروتئین وی و پروتئین کازئین. گینرها همونطور که از اسمشون پیدا هست، گینر از گین میاد توی انگلیسی و گین به معنی به دست آوردن، افزایش هستش و کاراییش هم همینه. شما با مصرف گینر وزنتون رو افزایش میدین، وزنتون بالا میره. حالا معجزه توی گینرها از کجا میاد؟ معجزش توی کالریشه. کالری موجود توی گینرها هستش که باعث افزایش وزنتون میشه. من همیشه گفتم و باز هم میگم، هر گونه تغییری توی وزن، کاهشش یا افزایشش مربوط به کالری میشه. گینرها در عین حال که توشون پروتئین دارن، مقدار زیادی کربوهیدرات و چربی هم توشون هستش. این شایعی هم که هستش تو دهن همه جا افتاده و میگن بدنسازا بدنشون پف هستش و اگه مکمل استفاده نکنن این پف میخوابه ورچی کار کردن از بین میره. این شایعه ارتباط مستقیم با این موضوعی که من دارم الان صحبت میکنم داره. شما در طول روز داری یه مقدار مشخصی غذا میخوری، یه مقدار مشخصی کالری داری وارد بدنت میکنی، بعد میای با مصرف گینر میخری و هر روز از اون گینر استفاده میکنی و هر بار مصرفش شما داری مثلا برفرض 1000 کالری 1200 کالری به میزان غذایی که قبلا داشتی میخوردی اضافه کردی. شما چند ماه این رو میخورید، وزنتون میاد بالا، کلی هم چربی اضافه میکنید به بدنتون. بعد از حالا 1 ماه 2 ماه 3 ماه، حالا هر چقدر زمان هستش که این رو مصرف کردید، بعدش شما میایید این رو قطع میکنید. برفرض این رو میایید قطعش میکنید، دیگه مکمل رو استفاده نمیکنید. چیزی که در واقع داره اتفاق میفته واسه بدنتون اینه که اون 1200 کالری که اضافه کرده بودید به غذاهای مصرفی روزانتون، اون 1200 کالری رو قطع میکنید، یعنی میشه منفی 1200 کالری. خب به صورت طبیعی 100% هرچی که به دست آوردید از دست میدید. حالا مثلا بذارید من یه مثال براتون بزنم. شما مثلا یه گیاه دارید توی خونتون، هر روز به مدت 1 ماه 2 ماه بهش آب میدید، کود میدید، بعد یهو بعد از 1 ماه 2 ماه میایید کلا قطع میکنید آب و کودی که قبلا داشتید بهش میدادید، یا مثلا به جای اینکه یه سطل آب به اون گیاه بدید میایید بهش مثلا 1 فنجون آب میدید. خب 100% اون گیاه یا رشدش متوقف میشه، رشدش از بین میره، یا پژمرده میشه و کلا از بین میره. حالا من منظورم این نبودش که گینر چیز خوبیه حتما باید ازش استفاده بکنید. این مثال و این توضیحات دادم که اون شایعه‌ای که هستش وجود داره
اون رو توضیح بدم، بگم که جریانش این بوده و دلیل علمیش اینه. شما هر موجود زنده ای رو این کار باش انجام بدید اتفاق مشابه میفته واسش. من شخصا طرفدار گینرها نیستم، چون اصلا هدفم فرق میکنه و نمیشه برای همه یه نسخه رو پیچید، یه نسخه ای رو تجویز کرد برای هر فردی. هر فردی توی زندگی ورزشیش یه هدف خاصی داره. یکی مثلا بدنش لاغر هستش، چربی بدنش پایینه و براش مهم نیستش که اصلا چجوری داره وزنش میاد بالا، عضله فقط داره میسازه یا عضله و چربی با همه، براش مهم نیست، فقط میخواد وزنش بیاد بالا، درشتر باشه، هیکلش گنده‌تر به نظر برسه. اما یکی هستش که مثلا درصد چربی بدنش حد متوسطه یا درصد چربی بدنش بالاست و فقط میخواد عضله خشک اضافه کنه به بدنش. در اون صورت این دسته از افراد گینر براشون گزینه خوبی نیستش. و اما میرسیم به بیشتر پروتئینی که توی شکلات‌های پروتئینی یا همون پروتئین بار، به انگلیسی میگم پروتئین بار، و نوشیدنی‌های پروتئینی یا پودرهای پروتئینی وجود داره، این پروتئین از شیر به دست اومده. وقتی شیر رو میخوان ازش پنیر یا ماست بگیرن، یه مایعی باقی میمونه در نهایت که اون مایع وی هستش و این مایع توش پروتئین زود هضم وجود داره که بهش میگم پروتئین وی. قبل این پروسه 20% پروتئین توی شیر پروتئین وی هستش، زود هضم هستش، و 80% باقی مونده پروتئین کازئین هستش که من توی قسمت بعدی بهتون راجبش توضیح میدم. ولی پروتئین وی و کازئین به طور کلی جزو پروتئین های با کیفیت بالا هستن، چون توشون پر از آمینو اسیدهایی هستش که بدنمون بهش نیاز داره. مدل های مختلفی از پروتئین وی وجود داره، ولی دو دسته از اونها خیلی رایج هستش که یکیشون پروتئین وی کانسنتریت هستش و اون یکی پروتئین وی آیسولیت هستش یا همون ایزوله شده. این دوتا مدل پروسه تولیدشون متفاوته و واسه همینم تفاوت‌هایی بینشون وجود داره. وقتی اون مایع که بعد از تولید پنیر و ماست باقی مونده بود رو جمع کردن، میان طی فرایندی میزان پروتئینش رو افزایش میدن. بعد اون مایع رو خشک میکنن و وی کانسنتریت تولید میشه که 80% پروتئین هستش و 20% باقی مونده هم کربوهیدرات و چربی تشکیل میدن. حالا میان یه پروسه دیگه ای رو، یه فرایند دیگه ای رو برای تولید وی استفاده میکنن که 90% یا بیشتر از 90%ش رو پروتئین تشکیل میده که محصول به دست اومده وی ایزوله اسمش هستش و قیمتش هم گرونتره نسبت به مدل دیگه. ولی در واقع اگه بخوایم مقایسه بکنیم این دوتا رو با هم، وی کانسنتریت وی معمولی به صرفه تره نسبت به وی ایزوله، تفاوت آنچنانی با هم ندارن و بسته به هدفتونه. اگه خیلی حساس هستید روی رژیمتون، روی دایتتون و مثلا 1 گرم چربی یا چند گرم کربوهیدرات مثلا براتون مهم هستش، اونجا دیگه مثلا میتونید از وی ایزوله استفاده بکنید که 90% یا بیشتر از 90%ش رو پروتئین تشکیل میده و درصد کربوهیدرات و چربیش خیلی پایینه. من خودم میکس این دوتا رو استفاده میکنم. مکمل وی از برند اولیمپ، همونطور که میبینید روی خود مکمل هم نوشته شده WPC و WPI که WPC یعنی وی پروتئین کانسنتریت و WPI هم میشه وی پروتئین آیسولیت. یه میکسی از این دوتا هستش و اینجا هم نوتریشن فکتسش نوشته شده، یعنی مواد مغذی که داخل این مکمل وجود داره. انرژی که توی هر اسکوپش وجود داره 134 کالریه که تقریبا پایینه کالریش
چربیش 1.5 گرم هستش تو هر اسکوپ و کربوهیدراتش تقریبا 4 گرمه. میزان پروتئینش 26 گرمه که نسبت به بقیه مکمل ها تقریبا میشه گفت بالاست میزان پروتئینش توی هر اسکوپ و من واقعا راضی هستم ازش. و اما پروتئین کازئین هم همونطور که چند دقیقه پیش گفتم تو همون فرایند تولید پنیر و ماست به دست میاد و دارای آمینو اسیدهایی هستش، آمینو اسیدهای مهمیه که بدنمون بهش نیاز داره مثل پروتئین وی و جفتشون اهمیت بالایی دارن. یکی از مهمترین تفاوت‌هایی که بین پروتئین وی و پروتئین کازئین وجود داره مدت زمان هضمشون هستش توی بدن ما پروتئین رو به مولکول‌های بسیار کوچیکی که به عنوان آمینو اسید میشناسیمشون میشکافه و این آمینو اسیدها توی جریان خونمون گردش پیدا میکنن تا زمانی که جذب بشن به بدن. سطح این آمینو اسیدها بعد از مصرف کازئین توی جریان خون به مدت 4 تا 5 ساعت بالا میمونه، ولی بعد از مصرف وی حدود 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم بالا باقی میمونه و به خاطر همین هم هستش که این دو مدل پروتئین تایم هضم شدنشون فرق داره با هم دیگه. پس پروتئین کازئین آمینو اسیدهای مورد نیاز بدنمون رو به صورت آروم و آهسته تامین میکنه و پروتئین وی به خاطر اینکه خاصیت زود هضمی و زود جذبی داره میتونه یه گزینه ایدئال باشه برای ساپورت بدنتون برای یه تمرین سخت و کمک میکنه که سریعتر بدنتون بازسازی کنه خودش رو. به خاطر اینکه این دو مدل پروتئین هر کدوم خاصیت خاص خودشون رو دارن، من از هر دوتاشون دارم استفاده میکنم. اگه البته مثلا وسع مالیشو داشته باشین خیلی خوبه که از هر دوتاشون استفاده بکنین. مثلا برای بعد از تمرین یا قبل از تمرین پروتئین وی استفاده بکنید که بدنتون بعد از اون تمرین سخت بتونه سریع شروع بکنه به بازسازی خودش عضلاتتون، و برای شب هم که بتونید به بدنتون مواد مغذی مورد نیازش رو برسونید و گرسنه نمونید. کازئین یه گزینه خیلی خوبی هستش که به مدت 5 ساعت تا 6 ساعت میتونه بدنتون رو تامین بکنه. پس به طور خلاصه اگه بخوایم یه مروری بکنیم به چیزایی که گفتیم توی این ویدیو، گینرها اگه هدفتون افزایش وزن و فقط بزرگ شدن هیکلتون، گنده تر شدن هستش و براتون مهم نیستش که درصد چربی بدنتون بالا بره، از گینرها میتونید استفاده کنید. یه گزینه خیلی خوبی هستش براتون. اگه قصد اضافه کردن عضله خشک هستید و نمیخواید چربی اضافه بکنید، بهتره که از پروتئین وی استفاده بکنید. و کازئین هم که همونطور که گفتم برای مدت زمانی که به بدنتون نمیتونید غذا برسونید، حالا ممکنه در طول روز هم اتفاق بیفته، ممکنه دارید یه جایی میرید که دسترسی به غذا ندارید، نمیدونم دارید میرید گردش، دارید میرید کوه، نمیتونید به بدنتون غذا برسونید، میتونید یه نیم ساعت 1 ساعت قبل اینکه برید پروتئین کازئین رو استفاده بکنید تا 4 ساعت 5 ساعت بدنتون رو تامین میکنه. اوکی، یادتون نره که چنل رو دنبال کنید، سابسکرایب کنید، لایک یادتون نره و اگه سوالی نظری چیزی داشتید زیر ویدیو بنویسید حتما. آدرس این اینستاگرام و ایمیلم رو این بالا میتونید ببینید. 2 تا از ویدیوهای قبلی رو هم براتون این بغل میذارم، حتما روشون کلیک کنید و ببینیدشون. تا ویدیوهای بعدی.